سلام بچه‌ها، وقتتون بخیر و انشالله که حالتون خوب باشه. من بعد از یک غیبت نسبتاً طولانی مدت یعنی 2 سال برگشتم و میخوام گفتگوی جدیدی رو با شما شروع بکنم و انشالله از این به بعد فعالیت ما تو فضای مجازی و روی یوتیوب گسترده تر و متمرکزتر خواهد. خب ما یک کلیپی بارگذاری کردیم تحت عنوان روش نوین درمان اختلال دو قطبی که خب مورد توجه خیلی از شماها قرار گرفت و احساس کردید که مصطفی داره خود شما رو توضیح میده. یعنی اون چیزی که بیان شد دقیقاً شما بودید و به همین دلیل ارتباط خیلی خوبی با اون محتوا گرفتید. میخوام چند تا نکته تکمیلی راجع به اون کلیپ روش نوین درمان اختلال دو قطبی که حدود 40 دقیقه هست براتون بدم، ولی قبلش دوست دارم که بدونید که من دارم چی کار میکنم. بچه ها، اون چیزی که من از 5 سال پیش روش متمرکز شدم چیزی فراتر از درمان اختلال دو قطبی هست و درمان اختلال دو قطبی یکی از زیر شاخه هایی هست که تو این پازل کلی اتفاق میافته و اون هم دسترسی و فعال کردن نیروی بیکران و قدرت نامحدود درون انسانه. رفقا، شوخی نداریم. اگر انسانیم، حالا به خدا باور داریم نداریم، به چه خدایی باور داریم، میفهمیم که یک نیرو و یک قدرت نامحدود در درون ما هست، ولی احساس میکنیم این قدرت خفه است. یه بندهایی به پای قدرت ما زده شده که نمیتونیم ازش رها بشیم. این رو هممون میفهمیم. و من خب 23-4 سال قبل از این 5 سال اخیر تو حوزه روانشناسی، تو حوزه معنویت، تو حوزه آگاهی کار کردم و یکی از دغدغه‌های همیشگی من این بود که بتونم از دانشم کمک کنم به انسان‌ها برای بهتر زندگی کردن در همه ابعادش. ولی مشکل این بود که هنوز کلید حل این معما رو برای خودم پیدا نکرده بودم. پر از دانش بودم ولی این دانش تبدیل به آگاهی نشده بود که خود من مشکلاتم رفع بشه. خب خودم پر از فشارهای عصبی بودم، علیرغم اینکه دکترا داشتم، هیئت علمی دانشگاه بودم، امکانات داشتم، خونه و ماشین و همه امکانات رفاهی داشتم، ولی حالم از درون بد بود. 4 تا بیماری داشتم که انواع اقسام پزشکی ها رو رفته بودم، درمان نمیشد، ولی پر از اطلاعات بودم. از 5 سال پیش تصمیم گرفتم که یک تحولی تو زندگی خودم ایجاد کنم و ببینم آیا اون چه از قبل 23 سال که تا الان میشه 28 سال 23 سال دانش و اندوخته ذهنی من آیا میتونه کمکم کنه حال خودم رو خوب کنم، یک انسان شاد و پرنشاط از خودم بسازم و بیماری هایی که دارم رو با این مدل درمان کنم، از قدرت درونی خودم برای بهبود بیماری هام استفاده کنم. و خب به لطف خداوند این اتفاق افتاد. من تو این مسیر قرار گرفتم، آستین بالا زدم و تمام همتم رو گذاشتم که خودم رو برای اولین کیس استادی خودم رو مورد مطالعه قرار بدم، ببینم چرا ناآرامم، چرا بیمارم. 4 تا بیماری داشتم که منشأش فشارهای عصبی بود، بیماری‌های دوره میانسالی که عمدتاً از 30-40 سال دیگه الان شروع میشه و تمام نمیشه، یکی پس از دیگری اضافه میشه. خب به لطف خداوند اون حلقه مفقوده رو پیدا کردم و از اون تاریخ به بعد یک تغییر و چرخش جدی توی زندگی خودم رقم زدم. از هیئت علمی دانشگاه استعفا دادم، اومدم بیرون، شروع کردم به برگزاری کارگاه‌های حضوری تا الانی که دارم با شما صحبت میکنم، یعنی مرداد ماه 1402 و ژوئیه 2023. 5 ساله که من 90 دوره کارگاه‌های تخصصی با همین الگویی که اسمش هست خودآگاهی توحیدی در داخل ایران و خارج ایران برگزار کردم. نتایج خارق العاده و شگفت انگیزه. حالا معرفی این الگو رو بذارید برای یک فایل دیگه که براتون میذارم، جداگانه میذارم، حتما گوش بکنید. نمیخوام اینجا اینو باز بکنم که چطور به این الگو رسیدم و بیس و مبنای این الگو چی هست، ولی اساره کل کلام اینه رفقا. من نمیدونم مسلمونی، مسیحی، یهودی هستی، خدا باوری هستی که ادیان رو قبول نداری، هیچ کدومش مهم نیست.
ولی مطمئناً قائل به یک نیروی برتر هستی. حالا مسلمون باشی، مسیحی، یهودی باشی، فرقی نمیکنه، یه نیروی برتر رو تو این عالم قبول داری. شاید هم خدا باور باشی، لائیک باشی، خدا باور ولی ادیان رو قبول نداشته باشی، باز هم قائل به یک نیروی برتری به عنوان خداوند هستی و تعریف خودت رو از این نیروی برتر و خدا داری. همش یه چیز، فرقی نمیکنه رفقا. قصه اینه، من انسان یک اتفاقاتی میفته که بین من و اون نیروی برتری که تو هر دینی اسمش رو یه چیزی گذاشتن قطع میشیم، دیسکانکت میشم از اون نیروی برتر و تمام مشکلات من از اینجا شروع میشه. کل کاری که من تو این 5 سال دارم انجام میدم، حالا چه در کارگاه‌های حضوری و چه غیر حضوری، ارتباط مجدد با نیروی برتر. تمام. و زمانی که یک انسانی به نیروی برتر وصل میشه، موانع درونی ارتباط که اسمشو میذارم ویروس‌های درونی که ما رو دیسکانکت میکنن، اینها رو که برطرف میکنه و وصل میشه به نیروی برتر، اون نیروی برتر در همه ابعاد وجودی او جریان پیدا میکنه، هم در کالبد ذهنی او، هم در کالبد احساسی او، هم در کالبد جسمی او. و این نیروی برتر وقتی جریان پیدا کرد، موانع ارتباط و اتصال از بین رفت، کانکت شدیم، ما رو هم مثل همه عالم به سمت بهبود و عالی عمل کردن پیش میره. کالبد ذهنی ما عالی عمل میکنه، کالبد احساسی ما عالی عمل میکنه، کالبد جسمی ما، تک تک سلول های ما اصلاح میکنند فعالیت های نادرستشون رو، کارکرد غلطشون اصلاح میشه و مکانیسم شفا در بدن ما فعال میشه. دامنه فعالیت من فقط 2 قطبی نیست رفقا. حالا براتون کلیپ خواهم گذاشت که در 5 سال گذشته در 90 دوره کارگاه حضوری و دهها و صدها دوره غیر حضوری چطور این اتفاق افتاده که از مشکلات روحی روانی عادی، از استرس ها و افسردگی های معمولی گرفته تا افسردگی های شدید، تا اختلالاتی مثل وسواس، تا اختلالاتی مثل اختلال 2 قطبی و مسائلی که مربوط به حوزه ناآرامی درونی و روحی و روانی هست، چطور با این اتصال مجدد رفع میشه و میشه. در حوزه بیماری‌های جسمی هم صدها مورد بیماری‌های معمولی و عادی و روزمره گرفته تا بیماری‌های صعب العلاج مثل تومور، مثل MS، مثل میگرن‌های شدید، مثل نارسایی کلیه، مثل دردهای مفصلی و موارد متعدد با این مدل درمان شده. من درمانگر نیستم، من کمک میکنم تو اتصال مجددت برقرار بشه و وقتی این اتصال برقرار شد دیگه کار من نیست، یه مکانیزمی در بدن تو هست که سلامتی برای تو ایجاد میکنه. از هر نوع اختلال کارکردی که در وجودت اتفاق افتاده باشه، مکانیزم بهبودش در وجود خودت هست، چه این اختلال کارکردی تو حوزه ذهن باشه، بیماری‌های روانی، چه احساسات باشه، چه جسم باشه، فرقی نمیکنه، خوب میشه، به راحتی هم این اتفاق میفته و صدها مورد رو من دیدم. پس اگر دارم از یک موضوعی صحبت میکنم، اینجوری نیست فقط یک سری ایده ها و مثلا فرضیاتی که هنوز اثبات نشده صحبت بکنم، نه، اینها رو در 90 دوره کارگاه حضوری به چشم خودم به وفور دیدم که اتفاق میفته. یک مدل آزمون شده 5 سال سابقه ای هست که صدها مورد تجربه عینیش رو دیدم به چشم خودم و دارم باهاتون حرف میزنم. خب حالا یکی از بخش هایی که من روش کار کردم حوزه اختلال 2 قطبی بود و در 5 سال گذشته افراد متعدد و کیس های متعددی رو کار کردم. البته فرایند درمان 2 قطبی یک فرایند بسیار زمانبر و پیچیده است، یعنی حداقل 1 سال تا 1 سال و نیم و گاهی تا 2 سال زمان لازمه تا شما این بازسازی درونی به تدریج اتفاق بیفته. من هیچگاه از یک چشمبندی و عجیمجی و نمیدونم تردستی و اینجور چیزا حرف نزدم که فکر کنید الان مثلا من میام یک وردی به شما یاد میدم، یک مثلا
معجزه‌ای میکنم. نه عزیزم، من کمکت میکنم اون مکانیسم رو در درونت پیدا بکنی، فعالش بکنی، آرام آرام به سمت سلامتی پیش بری. و خب این چون فرایند زمانبر و پیچیده و پرکاری هست، من در 5 سال گذشته تعداد دو قطبی هایی که پذیرش کردم خیلی کم بوده، چون زمان از من میگیره و من کارهای متنوع و مختلفی دارم انجام میدم و باید انجام بدم. یه بخشش مربوط به دو قطبی بود و خب 10 ها کیس راجع به دو قطبی رو پذیرش کردم. سالی 3-4 نفر 5 نفر، بیشتر اصلا نمیپذیرم، چون زمانم اجازه نمیده. با تک تک اینها من باید ارتباط شخصی خودم باید مشاوره بدم و کمکشون کنم و این زمان از من میگیره و به همین دلیل تعداد کمی پذیرش کردم. ولی از همین تعدادی که پذیرش شدن افراد زیادی نتیجه گرفتن، نتیجه عینی گرفتن، یعنی بهبود کامل خودشون رو تجربه کردن، ولی تو یک بازه زمانی 1 سال تا 2 سال فعالیت پیوسته و مستمر با این مدلی که من ارائه میکنم و کار میکنم. حالا تو اون کلیپ معرفی روش نوین اختلال دو قطبی بعد از 2 سال که دارم نگاه میکنم، یه جاهایش نیاز به توضیح و بروز رسانی داره. خب خیلی هم نقد داشتن به اون کلیپ و توی کامنت ها نوشتن. 2-3 تا نکته تکمیلی میخوام بهتون بگم و بعد یه قراری با هم بذاریم. اولین نکته اینه که ما در اون کلیپ گفتیم که اختلال دو قطبی ژنتیک نیست و خب خیلی ها انتقاد کردن که آقا چطور میگی ژنتیک نیست؟ ژنتیک اون کسی که به اختلال دو قطبی مبتلا هست ژنهای دو قطبی رو به ارث برده، بنابراین حتما ژنتیکه. ببینید خوب گوش کنید که منظور منو متوجه بشید که وقتی میگم دو قطبی ژنتیک نیست منظورم چیه. اصلا بذارید از دو قطبی بریم بیرون، یکی دیگه از بیماری‌های دیگه غیر از دو قطبی رو مثال بزنیم و براتون توضیح بدم که وقتی میگم ژنتیک نیست منظورم چیه. مثلا فرض کنید که بیماری ژنتیک کلیه، اختلال کلیه. زیاد داریم آدم‌هایی که کلیه‌شون به مشکل میخوره، تو 30-40 سالگی مراجعه میکنن و دکتر میگه که آقا این ژنتیکه. سوال من اینه، آیا 10 ها، 100 ها و هزاران نفر دیگه هستند که ژنهای بیماری کلیوی در وجودشون باشه، در بدنشون باشه، ولی این ژنها فعال نشن تا آخر عمر؟ حتما هستن. تقریبا کمتر کسی هست و شاید اصلا نباشه که بتونه به ضرس قاطع بگه آقا هیچ بیماری ژنتیکی رو ژنهای من از نسل‌های گذشته نیومده. اگر بریم آزمایش ژنتیک بدیم معلوم میشه که چه بیماری‌هایی روی ژنهای ما به ارث رسیده و ما حامل این ژنهای بیماری هستیم. حالا سوال اینه که چه اتفاقی میفته که مثلا فرض کنیم 5 نفر آدمی که حامل ژن بیماری کلیوی هستن، از این 5 نفر 1 نفرشون تو 30-40 سالگی ژنش فعال میشه، بیماریش بروز میکنه و 4 نفر دیگه شون تا آخر عمرشون سالم زندگی میکنن، این ژن بیماری هست ولی فعال نمیشه. اگر بگی شانسی و اتفاقیه که من اصلا قبول نمیکنم، به خاطر اینکه باورم اینه که جهان قوانینه و هیچ جای عالم خالی از قانون نیست. این که بگی آقا همینجوری بدون هیچ دلیلی و بدون هیچ قاعده و قانونی این ژن فعال شد، اصلا برای من قابل پذیرش نیست و شما هم قبول نکنید، چون جهان اونقدر قانونمنده و این قوانین اینقدر برای ما قابل اعتماد هست که مثلا سوار هواپیما میشیم و راحت یک مسافت 3-4 هزار کیلومتری رو طی میکنیم بدون اینکه دغدغه‌ای داشته باشیم. چرا؟ چون به قانونمندی جهان اعتماد داریم. هیچ وقت به این فکر کردید که وقتی هواپیما سوار میشید به این فکر کردید که امکان داره همینجوری شانسکی یک دفعه جاذبه زمین 10 برابر بشه و این هواپیما رو بکشه بزنه زمین؟ قانون جاذبه زمین بد عمل کنه، افزایش پیدا کنه. فکر کردید به این اصلا؟ نه. چرا؟ چون میدونید عالم قوانینه و قوانین تغییر ناپذیرند. این که ما سوار هواپیما میشیم و پرواز میکنیم به خاطر اعتماد پذیری قوانین جهانه. پس من نمیپذیرم، شما هم نپذیرید.
که اتفاقی و بدون دلیلی این موضوع اتفاق بیفته که ژن بیماری در یکی فعال بشه، در 4 تای دیگه، 50 تای دیگه، 1000 تای دیگه خاموش بمونه تا آخر عمر و فعال نشه. پس قصه چیه؟ قاعدش چیه؟ چرا این اتفاق میفته؟ دقیقاً این همون چیزی هست که من روش کار کردم. مثلا در مورد بیماری‌های کلیوی داشتم کیس استادی توی کارگاه‌ها داشتم. قصه اینه: برای فعال شدن یک ژن بیماری یه پسوردی لازمه و اون پسورد توسط افکار و احساسات ما ارسال میشه. ارتباط بین ذهن و افکار و سلول ها یه چیزی است که اصلا نمیتونید انکارش کنید و این پذیرفته شده است که افکار ما روی عملکرد سلول های ما اثر میذارن. اصلا این بیماری ها که بهتون میگن مال اعصابت هست یعنی همین دیگه، یعنی افکار تو قدرت اثرگذاری روی کارکرد سلول های تو دارن. یک ارتباط پیوسته ای بین افکار و ذهنیت ها و احساسات تو و سلول های تو وجود داره. حالا قصه اینه: برای باز شدن دسترسی سلول به اطلاعات ژن بیماری یه پسورد مشخصی نیازه. اون 5 نفری که حامل بیماری ژنتیک کلیه هستن، پسورد بیماری کلیوی ترسه. اینو من رسیدم بهش و توی کارگاه تجربهش کردم. از این 5 نفری که بهتون گفتم، 4 نفرشون ترس دارن در حد عادی. 1 نفر اینقدر این ترس رو میبره بالا که تبدیل میشه دقیقاً به مرز پسورد میرسه. اینو ارسال میکنه. وقتی این میزان ترسی که به عنوان پسورد برای فعال شدن بیماری ژنتیک کلیه نیاز هست فعال شد و ارسال شد، بلافاصله ژن بیماری کلیوی فعال میشه، روشن میشه و بیماری شکل میگیره. و فقط کافیه که این پسورد رو شناسایی کنی و حذفش کنی. دسترسی سلول به اطلاعات ژن‌های بیماری قطع میشه و بیماری بهبود پیدا میکنه. اینو تجربه کردم که بهتون میگم ها. توی کارگاه ها خانمی داشتیم که کلیه‌اش دچار اختلال شده بود. پزشک میگفت این ژنتیک هست و خوب نمیشه. حتی بهش گفته بود 4-5 ماه دیگه بیشتر زنده نیستی با این روندی که داشت پیش میرفت. خب توی کارگاه ها و دوره‌ها شرکت کرد، این پسورد رو حذف کرد. چه اتفاقی افتاد؟ 5 سال حالش خوبه، دارو هم مصرف نمیکنه، اختلال کارکردی کلیه‌اش هم که ژنتیک بود برطرف شد. موضوع 2 قطبی هم دقیقاً همینه رفقا. ژن 2 قطبی بله، در انسانی که مبتلا به 2 قطبی میشه، ژن 2 قطبی وجود داره و ممکنه وجود داشته باشه. ولی قصه اینه خیلی ها، هزاران و میلیون ها نفر ممکنه حامل این ژن ها باشن. چرا در وجود اونها فعال نمیشه؟ به خاطر اینکه اونها اون پسورد رو ارسال نمیکنن. حالا کاری که ما انجام میدیم توی اختلال 2 قطبی اینه: اون پسورد ها رو شناسایی میکنیم، حذفشون میکنیم. پسورد به محض اینکه حذف شد، بیماری حتی اگر ژنتیک باشه درمان میشه و موضوعش حل میشه. اینه موضوعی که میگم آقا اختلال 2 قطبی ژنتیک نیست، یعنی ژن عامل اثرگذاری اصلی برای فعال شدن بیماری 2 قطبی نیست. اینه منظورم. پس این نکته اولی که راجع به بحث اختلال 2 قطبی و ژنتیک باید میدونستید. نکته دومی که دوست دارم بدونید بحث دارو هست که من تو اون کلیپ گفتم آقا اختلال 2 قطبی نیاز به دارو نداره. نیاز به دارو نداره معنیش این نیست که یک آدمی سرخود بیاد بره و داروش رو قطع بکنه. چرا؟ چون این اختلالی که شکل گرفته باید کنترل بشه. حالا یا این کنترلگر باید در درون فعال بشه و دسترسی قطع بشه، یا باید شما از کنترلگرهای بیرونی استفاده کنید که دارو اون کنترلگر بیرونی هست. خب اگر شما هنوز کنترلگر درونی رو رشدش ندادی، درست نتونستی پیداش بکنی، پسوردها رو شناسایی نکردی، خب کنترلگر درونی تو فعال نیست، لذا باید از دارو استفاده بکنی. و اگر میگم دارو نیاز نیست، این نیست که شما بلافاصله بیای قطع بکنی. خب مهار اختلالت از دست در میره، یا میری به سمت مانیک یا میری به سمت افسردگی و مشکل دوباره عود میکنه. چرا؟ چون مهار از دست در رفت، کنترل از دست در رفت. اگر من میگم دارو نیاز نیست، تو بچه‌هایی که دوره 2 قطبی با من گذروندم 6 ماه تا 9 ماه اصلا اجازه قطع دارو رو ندارم. تو 6 ماه تا 9 ماه اول
بچه‌ها باید اون ماشه چکان‌های دو قطبی رو در درون خودشون پیدا بکنن، به تعبیر اون پسوردها، و روش کار بکنن، زمان بذارن، چون ناخودآگاه ما اون پسوردها رو داره در خودش و ناخودآگاه تغییر دادنش به یک جلسه چیزی گوش کردن و 4 تا کلمه حرف گوش کردن نیست. ناخودآگاه زمان میبره تا پاکسازی بشه، همونطور که زمان برده تا نهادینه بشه. 6 ماه 9 ماه اول اصلا حق قطع دارو رو ندارن. تازه بعد از 6 ماه تا 9 ماه که دوره ها رو گوش کردن، پسوردها رو پیدا کردن، مشکلات رو پیدا کردن، روش کار کردن، نهادینش کردن، از اونجا به بعد فرایند حذف دارو 1 سال تا 1 سال و نیم زمان میبره. یعنی ما توی یک فرایند تدریجی آرام آرام بعد از 9 ماه به مدت 1 سال دارو رو تدریجی حذف میکنیم. معنیش این نیست که کسی بیاد کلیپ رو گوش کنه بعدم بره خودسر دارو رو قطع کنه. دقت کردید؟ پس اینم از موضوع دارو که تکلیفش مشخص شد. نکته بعدی، خیلیا کامنت گذاشتن که آقا همه میگن نمیشه، این همه روانشناس و روانپزشک توی دنیا میگن نمیشه، تو چطور داری میگی میشه؟ من میگم میشه و میشه، چون من باور ندارم به نشدنی تو زندگی انسان. غیر ممکن، امکان نداره یه چیزی رو انسان بهش نیاز داشته باشه و غیر ممکن باشه. امکان نداره در زندگی انسان این چیزی، همچین چیزی وجود نداره. و اینو میخوام بگم رفقا، در طول تاریخ همه انسان‌هایی که یک خدمت فاخر به بشریت ارائه کردند با این چالش مواجه بودن. یعنی همه گفتن آقا هیچ کس این کارو تا حالا نکرده، چطور تو داری میگی میشه؟ ولی اون آدم باور به شدن رو مخدوش نکرده و ادامه داده و راهش رو پیدا کرده. شما فکر میکنید اون آدمی که مثلا هواپیما رو اختراع کرد، روز اولی که اومد این ایده رو مطرح کرد، همه جمع شدن دور و برش کف زدن، گفتن آفرین آفرین، عالیه، درسته، میشه، برو تو میتونی؟ بهت قول میدم برادران رایت، روزی که اومدن این ایده رو مطرح کردن، کلی آدم مسخرهشون کردن، کلی آدم بهشون گفتن ابله، دیوانه، کجا یک آدم تونسته پرواز کنه که تو میتونی میگی میشه پرواز کرد؟ نمیشه. ولی اون آدم باور به شدن رو نگه داشت، همه این تمسخرها، توهینها رو به جون خرید، ولی دست از این که میشود بر نداشت، این خدمت رو به بشریت تقدیم کرد. و اگر قرار بود که در طول تاریخ هر کس یک ایده نوی برای خدمت به بشریت داره، اگر اطرافیانش 50 نفر، 100 نفر، 1000 نفر گفتن نمیشه، دست برداره و بگه نمیشه، هنوز که هنوزه ما باید تو غار زندگی میکرد. همه اون چیزهایی که شما امروز به عنوان دستاوردهای تمدن بشری میبینید، همش حاصل باور افراد معدودی به شدن بوده. البته اکثریت همیشه گفتن نمیشه، همیشه، ولی عده آدم‌های محدودی گفتند میشه و پای این شدن وایستادن. اگر من میگم اختلال دو قطبی درمان میشه، باورم این هست که میشه و انجام دادم و شده. 10 مورد شده که اختلال دو قطبی درمان شده، درمان میشه. چرا نمیشه؟ و این استدلال که آقا چون همه میگن نمیشه پس نمیشه، برای من قابل پذیرش نیست. البته اگر کسی هنوز باورش اینه که نمیشه، من همین الان میگم آقا برای تو نمیشه و ما هیچ دعوایی با هم دیگه نداریم. شما میگی نمیشه، بسم الله الرحمن الرحیم، نمیشه برای شما، خداحافظ. نه دعوا داریم، نه جر و بحث داریم، نه توهین داریم، نه من به شما توهین میکنم، نه شما توهین کنید به کسی که میگه این میشه این کار رو انجام داد و شدنی هست. چون قاعده رشد انسان اینه که اگر بخواد کار رو انجام بده و بگه میشه، راهش رو پیدا میکنه. اگرم بگه نمیشه، از همون اول تمام نمیشه. به قول شاعر میگه اگر گویی که بتوانم قدم در نه که بتوانی، و اگر گویی که نتوانم برو بنشین که نتوانی. تمام شد. بنابراین دوستان عزیزی که انتقاد دارند، من کامنت ها رو انشالله از این به بعد میخونم، یکی یکی جواب میدم، ولی کامنت هایی رو جواب خواهم داد که محترمانه مبتنی بر گفتگو و درک موضوع باشه. اگر کسی از قبل تصمیمش رو گرفته، من رو برده به دادگاه، سلاخی کرده، حکم اعدام منم صادر کرده، پیشاپیش بدون حضور من یک تنه به قاضی رفته، خب گفتگویی نداریم ما با هم، چون حکم رو صادر کردی، تصمیمت رو گرفتی و من هیچ صحبتی با این دسته افراد ندارم، در این حالی که نظرشون محترمه. ولی
کسی که تصمیمش رو از قبل گرفته، من هر چقدر اصرار کنم اون تصمیمش رو گرفته. اگر سخنی، نکته‌ای، مطلبی داشته باشید، با کمال عشق و افتخار در خدمتتون هستم، پاسخ خواهم داد. مبتنی بر این که یک گفتگوی دوستانه و مبتنی بر فهم و درک باشه، نه قضاوت از پیش انجام شده ای که طرفمون رو محکوم کنیم و بگیم همون چیزی که من میگم درسته و تو کاملا دروغ داری میگی، اتهام بزنیم، توهین بکنیم. این گفتگو و ادبیات یک ادبیات فاخر و مبتنی بر رشد نیست. و نکته آخر این که این دوستانی که میگن نمیشه، میخوام یک کاری انجام بدیم با هم، ولی به شرط این که خودتون و وجدان و شرافتتون و اون خدایی که قبول دارید، اصلا کاری ندارم مسلمونی، مسیحی، یهودی هستی، لایک خدا باور هستی، مهم نیست واقعا برای من. مهم اینه به اون شرافت و وجدانی که خودت داری قدم به قدم با من همراه بشی. میخوام یک کاری انجام بدم و اونم اینه که یک دوره 7 جلسه‌ای هدیه براتون برگزار کنم که نگید آقا به خاطر پول. خیلی ها خب کامنت کردن، خیلی ها که نه، بعضیا کامنت کردن که آقا به خاطر پول آدم حاضر میشه چه کارایی انجام بده. من واقعا نیاز مالی برای درمان اختلال دو قطبی ندارم. تو حوزه‌های مختلف دارم کار میکنم، درآمدم خوبه به لطف خداوند، خدمتم هم دارم انجام میدم، اثرم هم دارم میذارم و واقعا پذیرش اختلال دو قطبی حتی اگر با 500 میلیون تومان پذیرش کنم به لحاظ مالی برای من واقعا به صرفه نیست. چون یک فرد اختلال دو قطبی رو من باید 1.5 سال تا 2 سال مستقیما خودم هر هفته باش در ارتباط باشم و کمکش کنم تا بهبود پیدا بکنه و به لحاظ زمانی اصلا برای من به صرفه نیست و مقرون به صرفه نیست که 1 سال 1.5 سال زمان بذارم حتی برای 500 میلیون. به لطف خدا اینقدر درآمد از جاهای مختلف و حوزه‌های دیگه فعالیتم دارم که این مبلغ برای این میزان زمان گذاشتن واقعا برام به صرفه نیست. ولی میخوام یه کاری انجام بدیم با هم، یه دوره‌ای براتون برگزار بکنم که یه بخشی از این محتوا رو دریافت کنید و بعد خودتون قضاوت منصفانه کنید. ببینید من اگر قله اورست رو به شما نشون بدم 8880 خورده متر، بگم اونجا میخوام برسیم، خب شما نگاه میکنید بابا اونجا این هوای سرد 50 درجه زیر صفر چطور میشه؟ اصلا نمیشه از این کوه بالا رفت، نمیشه. نمیگم قله، میگم آقا این قله‌ای که میبینی مثلا 10 تا کمپ داره، کمپ اول 1000 متره، میخوام 1000 متر رو با هم بریم، بیا 1000 متر با هم بریم ببینی که میشه. 1000 متر ارتفاع رو میخوام با هم بریم، نه 8800 خورده متر. دستتون رو بدید به من، یک کمپ از این مسیر طولانی رو با هم دیگه بریم. یه دوره 7 جلسه‌ای میخوام تقدیمتون کنم. البته این جلسه ویژه دو قطبی نیست، یعنی فکر نکنید این دوره درمان دو قطبی است. گفتم من چون حوزه کاری که دارم انجام میدم خیلی فراتر از دو قطبی هست که در دلش دو قطبی هم داره درمان میشه و اتفاق میفته. و این دوره‌ای که میخوام تقدیمتون کنم یه دوره‌ای است که برای هر انسانی نیازه، یعنی هر انسانی نیاز داره به این دوره برای اینکه باورش، اندیشش، فکرش، نوع نگاه و کنش و رفتارش رو اصلاح بکنه. خب بنابراین این دوره‌ای که میخوام تقدیمتون کنم در عین حالی که خیلی براتون مفید خواهد بود، برای هر انسان دیگه‌ای هم میتونه مفید باشه و مفید هست. و یکی از کارهایی که ما انجام دادیم توی درمان دو قطبی خانواده درمانی بود و خیلی هم خوب بود. به تجربه من به این رسیدم که وقتی اطرافیان فرد دو قطبی همسو و هممدار با او شروع میکنن به حرکت کردن و مسائلی که مربوط به خودشون هست رو حل میکنن، یه بخش زیادی از فشاری که روی دو قطبی هست برداشته میشه رو فرد دو قطبی. لذا از یک مقطعی اعلام کردم آقا افرادی که میخوام دو قطبی پذیرش کنم خیلی کم من دو قطبی پذیرش میکنم چون زمان ندارم و میگم خیلی پروژه طاقت فرسا و سخت و زمان بری هست. ولی همون معدود افرادی که پذیرش کردیم گفتم آقا خانواده‌ات باید همراهیت کنن. یعنی اگر متأهلی همسرت، اگر مجرد هستی با پدر مادرت زندگی میکنی، پدر مادرت باید در کنار تو باشن، آموزش ها رو ببینن. حالا یه بخشی از آموزش های فراگیری هست که به درد همه میخوره، یه سری پارت های اختصاصی دو قطبی هم داره که اونا رو فقط خودت گوش میکنی، ولی اون بخشی که مشترک هست رو باید با خانوادت پیش بیای
که کنارت یک نفری باشه که هم‌افزایی کنید، به همدیگه کمک کنید برای بهبود این قصه. لذا این دوره رو من میخوام برگزار بکنم، ولی شرطش اینه که هر کدومتون حداقل یه نفر رو بیارید توی کانال یوتیوب ما عضو کنید، من بدونم یه نفر رو در کنار خودتون دارید، چون من که همیشه کنار شما نیستم. یه نفری باید همپا داشته باشید که در کنار شما باشه، راجع به موضوعاتی که توی دوره گفته میشه تبادل نظر کنید، گفتگو کنید، هم‌افزایی کنید، همدیگر رو چک کنید، مراقبت بکنید، ایرادات همدیگر رو ببینید و یادآوری بکنید. خب یک همپا برای خودتون باید بیارید. الان اعضای کانال 700 و تقریبا 60 نفره، 750 60 نفره. اعضای کانال به 1500 که برسه، من بدونم شما تک تکتون یه نفر رو آوردید کنار خودتون، از یک دوره رایگان هم میخواد استفاده کنید، دوره هدیه. به عنوان برادرتون میخوام عضو خانواده خودم میدونم شما رو و همه انسان‌ها رو من عضو خانواده خودم میدونم. من خانواده‌ام 7.5 میلیارد انسان روی کره زمینه. 8 میلیارد انسان روی کره زمین هست. و واقعا و قلبا همتون رو مثل خواهر و برادر خودم دوست دارم. قرار نیست شق القمر کنید، نه قرار پولی پرداخت کنید، نه هزینه هنگفتی بدید. فقط یه نفر رو کنار خودتون داشته باشید که در کنارتون باشه، جنس محتوا رو ببینه، با همدیگه پیش برید. میتونه یک دوست صمیمی هم باشه، اشکالی نداره. و انصافاً تعهد بدید که اون چه در محتوای همین دوره گفته میشه ولو ظاهراً ساده به نظر میرسه رو برید انجام بدید. بعد یک اتفاقی خواهد افتاد و اون اتفاق اینه: الان اگر شما دارو دارید مصرف میکنید، با مصرف کردن دارو فقط اختلالتون مهار شده که به سمت مانیک یا افسردگی نرید، یک روال ثابت رو طی کنید، ولی حالتون خوب نیست. یعنی احساس سرزندگی، نشاط، معناداری، هدفمندی در زندگی نمی کنید. عملا شما دارید زندمانی می کنید، نه زندگانی. فقط زنده اید ولی حس خوبی ندارید، حالتون خوب نیست، گیج و سرگردونید. این دوره رو که گوش میکنید داروتون رو حق ندارید قطع بکنید. اتفاقی که در اولین گام برای بچهای دوره دو قطبی میفته اینه: در حالی که دارو دارن مصرف میکنن حالشون خوبه. این اولین گامه و این دوره هدیه‌ای که میخوام تقدیمتون کنم اولین قدم رو براتون رقم خواهد زد. یعنی بخشی از معضلات پیچیده ذهنی شما حل خواهد شد، به آرامش نسبی خواهید رسید، حالتون خوب خواهد شد در این حالی که دارید دارو مصرف میکنید. و بعد خواهید دید که این گفتمانی که دارم میگم چیه و چجوری داره کار میکنه. البته من کلیپ و محتوا براتون خواهم گذاشت، منتظر کامنت هاتون هستم. کامنت هاتون مبتنی بر احترام باشه، مبتنی بر عشق باشه، مبتنی بر هم‌افزایی باشه. من حتما خواهم دید و جواب خواهم داد. مطالب دیگه هم براتون خواهم گذاشت، کلیپ ضبط خواهم کرد، خواهم گذاشت. ولی دوره رو زمانی شروع خواهیم کرد که اعضای کانال رو به 1500 برسونید که در کنار شما یک نفر من مطمئن باشم که حضور داره که با هم این مسیر رو انشالله بریم. من از فاصله‌ای که نمیدونم کجای دنیا هستید آگاهی میدم، دوره رو تقدیمتون میکنم. یه نفرم در کنارتون باشه به عنوان یک دوست همدل، یک عزیز، یک برادر، یک خواهر، مادر، همسر کنارتون باشه که این گفتگو رو با همدیگه داشته باشید و این مدل رو با همدیگه تجربه کنید. خیلی دوستتون دارم، خیلی خیلی مشتاقم که انشالله این دوره رو با هم شروع بکنیم. منتظر هستم نظراتتون رو بنویسید، عزیزانتون رو دعوت کنید. آگاهی که تقدیم میشه یک آگاهی فراگیر هست که به درد همه میخوره. خیلی دوستتون دارم، موفق باشید. خدا نگهدار.